سلام بچه ها، چطوری؟ اومدیم با یه ویدیو دیگه پارت 2 از قسمت های من کیم. اومدم براتون هدف های چنل یوتیوبم رو بهتون معرفی کنم. هدف اول، من قراره از روزمرگی هم برای شما بذارم، از روتین پوستی که میخرم و استفاده میکنم، میکاپ هایی که توی اکانت تیک تاک هم میذارم و در آینده قراره با نظرهای شما ایده‌های جدیدتر و بهتری رونمایی کنم. شما هم کامنت بذارید برام. هدف دوم برای که دادین در مورد روتین پوستی، در مورد میکاپ. من در مورد روتین پوستی اطلاعات خیلی زیادی ندارم، یه سری اطلاعات محدود دارم که برای شروع به داشتن روتین پوستی کردن میتونه موثر باشه. در مورد میکاپ من تریک‌های مختلف آموزش میدم، مدل‌های مختلف خط چشم. هدف سوم، میکاپ هایی که تیک تاک و توی فضای مجازی خیلی ترند شد. میکاپ اخیری که ترند شده شلام هارلو و سوپر مدل، وایب 90s داره، سایه هایی که تا ابرو ادامه دارن، روشن‌ترن از حالت چهره و خط چشم های بلند. اضافه در حال حاضر چنل یوتیوب منه. تو هم برام کامنت بذارید و حمایت کنید، بیشتر بدونم کامیونیتی که من رو دنبال میکنن چه چیزی میخوان، چه خواسته هایی دارن. ممنون میشم اگه برام کامنت بذارید که سابسکرایب یادتون نره.